یا به چشم خود دیده بودن یا از پدران خود شنیده بودن برای ما نقل میکردن که چطور مثلا قتل عام شدن، چطور مردم فرار میکردن، مثلا مردم بچه های خود را، زن های خود را زنده به گور میکردن که به دست بی‌ناموسان نیفته. خدا شاهده از این داستان ها خیلی زیاد بود. ای کاش اون پیرمردا پیرزنا هنوزم زنده هستن، حتما یک عده از اونها. من یک وقتی میخواستم که شبکه اهل بیت علیهم السلام، اون زمان در قم ما دفتر داشتیم، و مسئول دفتر قم گفتم یک دوربین بگیر با یکی دو نفر برو این پیرزنا این پیرمردا رو مصاحبه بکن، اون ظلم هایی که اونا به یاد دارن، داستان هایی که قلب انسان پاره میشد، ریشه میشد، که قصه میکردن که چطور وقتی لشکر این ملائین میرسیدن اینا بیچارا زن و بچه فرزند از قریه ها فرار میکردن، بعد اینا رو در کوه ها گیر میکردن. خیلی مردم خودشان از کوه میانداختن پایین، از صخره های بلند که اینا چون به دستشان میفته بی‌ناموسی میکردن.